توی این ویدیو 5 تا از ثروتمندترین کشورهای جهان رو بهت معرفی میکنم. تا آخر این ویدیو با من همراه باش تا با ثروتمندترین کشور جهان آشنا بشی و دلیل اینکه چرا باید به این کشور مهاجرت کنی. شماره 5: آمریکا. از ثروتمندترین کشورهای جهان کشور آمریکاست و یکی از پناهگاه‌های مالیاتی دنیا در نظر گرفته میشه. این در حالیه که شرکت‌های بزرگ دنیا برای مدت‌های طولانی سودهای زیاد خودشون رو به بهشت‌های مالیاتی خارج از کشور انتقال میدادن. در آمریکا مقررات ایالتی بسیاری وجود داره و این امکان رو برای مشتری‌های بین‌المللی خودش به وجود میاره که بتونن پول‌های خودشون رو از حسابهای داخلی به ایالات متحده منتقل کنن و حداقل مالیات رو بپردازن. بسیاری تلاش میکنن که اقامت آمریکا رو دریافت کنن و از همین رو این کشور به کشور آرزوها هم مشهوره. شماره 4: لوکزامبورگ. بر اساس سرانه تولید ناخالص ملی کشورها، لوکزامبورگ جزو ثروتمندترین کشورهای جهان رده‌بندی شده. در سال 2021 تولید ناخالص داخلی کشور لوکزامبورگ به $131,300 آمریکا رسیده. این کشور که امروزه با ثبات اقتصادی و نرخ بیکاری پایین خودش از موفق‌ترین کشورهای جهانه، در سال 1960 در صنعت تولید فلزات قدرت داشت. لوکزامبورگ جزو بهترین کشورها برای مهاجرته. همه موقع مهاجرت به اروپا کشورهای انگلیس و فرانسه و آلمان و ایتالیا رو بیشتر مد نظر قرار میدن تا لوکزامبورگ. حالا چرا این کشور برای مهاجرت عالیه؟ یکیش اینه که لوکزامبورگ بعد 5 سال پاسپورت میده که این حتی از کانادا هم زودتره، چیزی که همه برعکسش رو فکر میکنن. این کشور مهاجرپذیره و جمعیت کمتر از 1 میلیون نفر داره و رشد جمعیتیش در اروپا بالاترین رقمه که بیشتر اون رو مهاجران پوشش میدن. مسئله مهم دیگه زبان انگلیسیه که اکثرا مردم به این زبان مسلطن. نامه‌های اداری که برات میاد به زبان‌های انگلیسی، فرانسه، آلمانی، پرتغالی و لوکزامبورگیه که به هر زبونش مسلط باشی اونجا راحتی و این کار رو بسیار برای مهاجرا راحت میکنه. این کشور به شدت جای رشد داره و هزینه‌های خیلی کمتری نسبت به بقیه کشورهای اروپایی و آمریکایی و کانادا داره. در این کشور هزینه‌های حمل و نقل عمومی مجانیه و این به شما خیلی خیلی کمک میکنه که پولتون رو سیو کنید و پیشرفت کنید. مالیات هم تا سقف درآمدی 15 تا 20 هزار یورو معافه که این فوق‌العاده است. نکته بسیار مهم دیگه در مورد این کشور هزینه بسیار کمتر تحصیلی در دانشگاهاشه که برای اکثر رشته‌ها هر ترم کمتر از 200 یوروه. شماره 3: نروژ. طبق آمار در اکتبر سال 2021 نروژ با تولید ناخالص سرانه $82,240 آمریکا، علاوه بر این که یکی از ثروتمندترین کشورهای جهان شناخته شد، تنها کشوریه که به عنوان پناهگاه مالیاتی بین‌المللی در نظر گرفته نشده. پناهگاه مالیاتی یا بهشت مالیاتی به کشورها و ایالاتی گفته میشه که در اون سرمایه‌داران میتونن با داشتن شرکت‌ها و حساب بانکی در اون نقطه از معافیت مالیاتی برخوردار بشن و یا حداقل مالیات رو بپردازن، چیزی که در مورد آمریکا هم بیان شد. شماره 2: کشور سوئیس. در لیست ثروتمندترین کشورهای جهان سال 2024 سوئیس هم قرار داره. این کشور یکی از باثبات‌ترین سیستم‌های اقتصادی جهان رو داره، به طوری که شاخص نوآوری جهان سوئیس رو در سال 2020 نوآورترین کشور جهان دونسته. سوئیس در منطقه شینگن قرار داره و یکی از مقاصد گردشگری پرطرفدار محسوب میشه. برای ورود به این کشور حتما باید ویزای شینگن داشته باشی. اگه تا اینجا از دیدن این ویدیو راضی بودی لایک کن و اگه این اطلاعات رو مفید میدونی حتما برای دوستات که قصد مهاجرت دارن بفرست. بریم برای معرفی شماره 1 این مجموعه. شماره 1: لیختنشتاین.
این کشور ثروتمندترین کشور جهان در سال 2024 و بالاترین نرخ تولید ناخالص داخلی جهان رو هم به خودش اختصاص داده و به علاوه این کشور کمترین میزان بدهی خارجی رو داره. نرخ بیکاری اون 1.5% که در پایین ترین حد ممکنه. در مورد این کشور باید بهت بگم مهاجرت به این کشور مزایای خیلی زیادی داره، به خصوص برای مهاجرت از طریق سرمایه‌گذاری و باز بیشتر برای تجار. مالیات بر درآمد در این کشور خیلی پایینه و واحد پولی اون فرانک سوئیسه که میدونید از باثبات ترین واحدهای پولی جهانه. مورد بعدی امنیته که بسیار بالاست و تقریبا میزان جرم و جنایت در این کشور صفره. به نظر من کسی که میخواد مهاجرت کنه صرفا هدفش خروج از کشور نباید باشه. بهتره مزایای خیلی زیادی برای فرد داشته باشه که بتونه از خانواده و دوستا و کشورش بگذره و بره جای دیگه زندگی کنه. نظرتو توی کامنت ها به هم بگو که به مهاجرت اصلا فکر میکنی؟ اصلا تا حالا برای مهاجرت به این کشورها به خصوص فکر کردی؟ مورد بعدیش جمعیت کم این کشوره که حدود 40,000 نفره و این سطح ثروت کشور آسایش و رفاه رو برای تمامی افراد این کشور فراهم میکنه. لیختنشتاین حکومتش پادشاهیه، بسیار تمیز و زیباست و بیمه درمانی اجباری داره که به شدت قوی و سطح بالاست و تمامی بیماری ها رو شامل میشه. سیستم آموزشی بسیار عالی داره، به این معنی که وقتی در امتحانات نهاییش قبول میشی به راحتی میتونی دانشگاه بری، اونم دانشگاه‌های معتبر که البته این فقط برای کشور خودشون هم نیست، بلکه اینقدر سطح آموزش بالاست که میتونی در بقیه کشورهای اروپایی مثل سوئیس و اتریش هم تضمین قبولی داشته باشی. با اینکه این کشور خیلی کوچیکه اما فرهنگی غنی داره که خانواده در اون رکن اساسیه و اساس خانواده در این کشور هم از لحاظ قانونی هم سیاسی و اجتماعی بسیار حمایت میشه. راههای مهاجرت به این کشور از طریق تحصیل، ویزای کار، سرمایه گذاری، ازدواج، پناهندگی و حتی تولده. این نکته هم بدون که با اینکه لیختنشتاین در حوزه شینگنه ولی عضو اتحادیه اروپا نیست و برای ارسال مدارک برای مهاجرت به این کشور باید از طریق سفارت سوئیس اقدام کنی و فرم درخواست ویزا بدی. تنها نکته مهم در مورد مهاجرین در این کشور اینه که به هیچ عنوان به مهاجرین اجازه اقامت در منطقه پادشاهی این کشور داده نمیشه که اونم احتمالاً به خاطر مسائل امنیتیه. ممنون که تا آخر این ویدیو با من همراه بودی.